ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرامی برنامه های شاهنامه آگهند که ما در گفتارهای پیشین داستان کیکاووس و هفت خان رستم را خوانده از قهرمانی و جهان پهلوانی رستمی دستان قصه کرده بودیم. در رزمی که رستم با تورانیان پرداخت، افراسیاب از رزمگاه گریخت. حالا در این نوبت میپردازیم به خواندن داستان سهراب و آغاز داستان سهراب که به قول خداوند شاهنامه یکی داستانی است پر آب چشم، دل نازک از رستم آید به خشم. اما پیش از آغاز داستان سهراب طبق عنعنه برنامه هایمان شعری در ستایش و بزرگداشت ابوالقاسم فردوسی میخوانیم که مال ملک الشعرا قاری عبدالله است. در این شای شاهنامه اعجاز کرد، برای سخنگو دری باز کرد. ز طبعش سخن رونقی تازه یافت، زبانی دری قدر و اندازه یافت. گوهر سنج کلکش به 30 ساله رنج، فراهم بیاورد درها به گنج. که هر در از آن قیمتی کشوری است، چو سرمایه بهری هنر پروری است. اگر او نگفتی کی می برد پی، که جمشید کی بود و کاووس کی. از او شهره سام نریمان شده، یلی زاولی مرد میدان شده. به تاریخ از او مانده زینسان اساس، که ماییم امروز داراشناس. چو طبعش حماسه سرایی کند، و میدان رود خود نمایی کند. به دستی یلان گردهد گورز را، تکان می دهد کوه البرز را. جز او کیست دارد چنین یال و فش، که گیرد به کف کاویانی درفش. کند بیدلان را بدانسان دلیر، که روبه زند پنجه بر فرق شیر. نه شاهنامه گنجیست از علم و فن، که رانده است در وی زهر در سخن. چه سرمایه بهتر از این دولت است، که زو در تمام جهان شهرت است. ز دورش اگر رفته سال 1000، بود نام او در جهان یادگار. و اینک آغاز داستان سهراب. گویندگان کمینه، نرزالله، ساربان، بیرنگ کهدامنی و گلنسا زمانی.
کنون رزم سهراب و رستم شنو، دیگرها شنیدستی این هم شنو. یکی داستان است پر آب چشم، دلی نازک از رستم آید به خشم. اگر تند بادی برآید ز کنج، به خاک افکند نارسیده ترنج. ستمکاره خوانمش ار دادگر، هنرمند گویمش ار بی هنر. اگر مرگ داد است بیداد چیست، ز داد این همه بانگ و فریاد چیست؟ از این راز جان تو آگاه نیست، بدین پرده اندر تو را راه نیست. همه تا دری آز رفته فراز، به کس وا نشد این دری آز باز. برفتن مگر بهتر آید جای، چو آرام گیری به دیگر سرای. اگر مرگ کس را نیاوردی، ز پیر و جوان خاک بسپاردی. اگر آتشی گاهی افروختن، بسوزد عجب نیست زو سوختن. بسوزد چو در سوزش آید درست، چو شاخی نو از بیخ کهنه برست. دمی مرگ چون آتشی هولناک، ندارد ز برنا و فرتوت باک. جوان را چی باید بگیتی طرب، که نی مرگ را هست پیری سبب. در این جای رفتن نه جای درنگ، بر اسب قضا گر کشد مرگ تنگ. چنان دان که داد است بیداد نیست، چو داد آمدت بانگ و فریاد چیست؟ جوانی و پیری به نزد اجل، یکی دان چو در دین نخواهی خلل. دل از نور ایمان گر آگنده ای، تو را خاموشی به که تو بنده ای. پرستش همان پیشه کن یا نیاز، همه کار روزی پسین را بساز. بر این کار یزدان تو را راز نیست، اگر دیو با جانتان باز نیست. بگیتی در آن کوش چون بگذری، سرانجام اسلام با خود بری. کنون رزم سهراب گویم درست، از آن کین که او با پدر چون بجوست. آمدن رستم به نخچیرگاه. ز گفتار دهقان یک داستان، بپیوندم از گفته باستان. ز موبد بران گونه برداشت یاد، که رستم برآراست از بامداد. غمی بود دلش ساز نخچیر کرد، کمر بست و ترکش پر از تیر کرد. برفت و برخش اندر آورد پای، برانگیخت آن پیل پیکر ز جای. سوی مرز تورانش بنهاد روی، چو شیری دژآگاه نخچیر جوی.
چون نزدیکی مرز توران رسید، بیابان سراسر پر از گور دید. برافروخت چون گل رخی تاج بخش، بخندید و از جای برکرد رخش. به تیر و کمان و به گرز و کمند، بیفگند بر دشت نخچیر چند. ز خار و ز خاشاک و شاخ درخت، یکی آتش برفروزید سخت. چو آتش پراکنده شد پیلتن، درخت بجست از در بابزن. یکی نرگور بزد بر درخت، که در چنگ او پر مرغ نسخت. چو بریان شد از هم بکند و بخورد، ز مغز استخوانش برآورد گرد. بخفت و برآسود از روزگار، چمان و چران رخش در مرغزار. سواران ترکان تن 7-8، بدان دشت نخچیرگه برگذشت. پی رخش دیدند در مرغزار، بگشتند گردی لبی جوی بار. چو در دشت مر رخش را یافتند، سوی بند کردنش بشتافتند. سواران ز هر سو برو تاختند، کمندی کیانی در انداختند. چو رخش آن کمندی سواران بدید، چو شیری ژیان آنگهی بردمید. دو کس را به زخمی لگد کرد پست، یکی را سر از تن به دندان گسست. سه تن کشته شد زان سواران چند، نیامد سری رخش جنگی ببند. پس آنگه فکندند هر سو کمند، که تا گردنی رخش کردند بند. گرفتند و بردند پویان به شهر، همی هر کس از رخش جستند بهر. چو بیدار شد رستم از خواب خوش، به کار آمدش باره دستکش. بدان مرغزار اندرون بنگرید، ز هر سو همه بارگی را ندید. غمی گشت چون بارگی را نیافت، سراسیمه سوی سمنگان شتافت. همه گفت کاکنون پیاده دوان، کجا پویم از ننگ تیره روان. ابا ترکش و گرز بسته میان، چونین ترک و شمشیر و ببری بیان. بیابان چگونه گذاره کنم، ابا جنگ جویان چی چاره کنم. چی گویند ترکان که رخشش کی برد، تهمتن بدین سان بخفت و بمرد. کنون رفت باید به بیچارگی، به غم دل نهادن به یک بارگی. همه بست باید سلیح و کمر، به جای نشانش بیابم مگر. برفتین چونین دل پر از درد و رنج، تن اندر بلا و دل اندر شکنج. آمدن رستم به شهر سمنگان.
چون نزدیک شهر سمنگان رسید، خبر زو به شاه و بزرگان رسید، که آمد پیاده گوی تاج بخش، به نخچیرگه زو رمی دست و رخش. پذیرش شدندش بزرگان شاه، کسی کو بسر بر نهادی کلاه. همی گفت هر کس که این رستم است، و یا آفتاب سپید دم است. پیاده بشد پیش او زود شاه، بر او انجمن شد فراوان سپاه. بدو گفت شاه سمنگان چه بود، که یار است با تو نبرد آزمود. در این شهر ما نیکخواهی تویم، ستاده به فرمان و راهی تویم. تنو خواسته زیر فرمان توست، سری ارجمندان و جان آن توست. چو رستم به گفتار او بنگرید، ز دل بدگمانیش کوتاه دید. بدو گفت رخشم بدین مرغزار، ز من دور شد به لگام و فسار. کنون تا سمنگان نشانی پی است، از آن سو کجا جویبار و نی است. تو را باشد در باز جوی سپاس، بیابی تو پاداش نیکی شناس. وریدون که رخشم نیاید پدید، سران را به سه سر بخواهم برید. بدو گفت شاه ای سرافراز مرد، نیارد کسی با تو این کار کرد. تو مهمان من باش و تندی مکن، به کامی تو گردد سراسر سخن. یکیم شب به من شاد داریم دل، و ز اندیشه آزاد داریم دل. که تندی و تیزی نیاید بکار، به نرمی براید ز سوراخ مار. همه رخش رستم نماند نهان، چنان باره نامور در جهان. بجوییم و رخشت بیاریم زود، ایا پرهنر مرد کار آزمود. تهمتن ز گفتار او شاد شد، روانش ز اندیشه آزاد شد. سزا دید رفتن سوی خان اوی، شد از مژده دلشاد مهمان اوی. سپه بود ورا داد در کاخ و جای، همه بود در پیش او بر بپای. ز شهر و ز لشکر سران را بخواند، سزاوار با او برآمیش نشاند. بفرمود خالیگران را که خواند، بیارند و بنهند پیش گوان. نشستند با رودسازان به هم، بدان تا تهمتن نباشد دژم. گسارنده باده و رود و ساز، سیه چشم گلروخ بتان تیراز. چو شد مست هنگام خواب آمدش، همی از نشستن شتاب آمدش. سزاوار او جای آرام و خواب، بیاراست بنهاد مشک و گلاب.
آمدن تهمینه دختر شاه سمنگان به نزد رستم. چو یک بهره زان تیره شب درگذشت، شب آهنگ بر چرخ گردان بگشت. سخن گفته آمد نهفته براز، در خوابگه نرم کردند باز. یکی بنده شمع معنبر به دست، خرامان بیامد به بالین مست. پس بنده اندر یکی ماه روی، چو خورشید تابان پر از رنگ و بوی. دو ابرو کمان و دو گیسو کمند، به بالا به کردار سرو بلند. دو رخ چون عقیق یمانی برنگ، دهان چون دل عاشقان گشته تنگ. روانش خرد بود و تن جان پاک، تو گفتی که بهره ندارد ز خاک. از او رستم شیردل خیره ماند، برو بر جهان آفرین را بخواند. بپرسید از او گفت نام تو چیست؟ چه جویی شب تیره کام تو چیست؟ چنین داد پاسخ که تهمینه‌ام، تو گویی که از غم به دو نیمم. یکی دخت شاه سمنگان منم، ز پشت هژبر و پلنگان منم. به گیتی ز شاهان مرا جفت نیست، چو من زیر چرخ برین اندکیست. ز پرده برون کس ندیده مرا، نه هرگز کس آوا شنیده مرا. به کردار افسانه از هر کسی، شنیدم همی داستانت بسی. که از دیو و شیر و پلنگ و نهنگ، نترسی و هستی چنین تیز چنگ. شب تیره تنها به توران شوی، بگردی در آن مرز و هم نغنوی. به تنها یکی گور بریان کنی، هوا را به شمشیر گریان کنی. بدرد دل شیر و چرم پلنگ، هر آنگه که گرز تو بیند به جنگ. برهنه چو تیغ تو بیند عقاب، نیارد به نخچیر کردن شتاب. نشان کمند تو دارد هژبر، ز بیم سنان تو خون بارد ابر. چنین داستانها شنیدم ز تو، بسی لب به دندان گزیدم ز تو. بجستم همی کفت و یال و برت، بدین شهر کرد ایزد آبش خورد. تو رو هم کنون گر بخواهی مرا، نبیند همی مرغ و ماهی مرا. یکی آن که بر تو چنین گشتم، خرد را ز بهر هوا کشتم. و دیگر که از تو مگر کردگار، نشاند یکی کودکم
در کنار. مگر چون تو باشد به مردی و زور، سپهرش دهد بهر کیوان و هور. سه دیگر که رخشت به جای آورم، سمنگان همه زیر پای آورم. سخنهای آن ماه آمد به بن، تهمتن سراسر شنید آن سخن. چو رستم بدانسان پری چهره دید، ز هر دانشی نزد او بهره دید. دگر آن که از رخش داد آگهی، ندید هیچ فرجام جز فرهی. بفرمود تا موبد پرهنر، بیاید بخواهد ورا از پدر. چو بشنید شاه این سخن شاد شد، بسان یکی سرو آزاد شد. بدان پهلوان داد آن دخت خویش، برانسان که بود است آیین و کیش. به خشنودی و رای و فرمان اوی، به خوبی بیاراست پیمان اوی. چو بسپرد دختر بدان پهلوان، همه شاد گشتند پیر و جوان. به شادی همه جان برافشاندند، بران پهلوان آفرین خواندند. کین ماه نو بر تو فرخنده باد، سر بدسگالان تو کنده باد. چو انباز او گشت با او براز، ببود آن شب تیره تا دیر باز. چو خورشید روشن ز چرخ بلند، همی خواست افگند مشکین کمند. به بازوی رستم یکی مهره بود، که آن مهره اندر جهان شهره بود. بدو داد و گفتش که این را بدار، گرت دختری آید از روزگار. بگیر و به گیسوی او بر بدوز، به نیک اختر و فال گیتی فروز. وریدون که آید ز اختر پسر، ببندش به بازو نشان پدر. به بالای سام نریمان بود، به مردی و خوی کریمان بود. فرود آرد از ابر پران عقاب، نتابد به تندی برو آفتاب. همی بود آن شب بر ماه روی، همی گفت از هر سخن پیش اوی. چو رخشنده خورشید شد بر سپیر، بیاراست روی زمین را به میر. به پدرود کردن گرفتش به بر، بسی بوسه دادش به چشم و به سر. پری چهره گریان از او بازگشت، ابا اندوه و درد انباز گشت. بر رستم آمد گران مایه شاه، بپرسیدش از خواب و آرامگاه. چو این گفته شد مژده دادش برخش، از او شادمان شد دل تاج بخش. بیامد بمالید و زین برنهاد، شد از رخش رخشان و از شاه شاد. و آنجا سوی سیستان شد چو باد، و این داستان کرد بسیار یاد. و آنجا سوی زابلستان کشید، کسی را نگفت آنچه دید و شنید.
زادن سهراب از مادرش تهمینه. چو 9 ماه بگذشت بر دخت شاه، یکی کودک آمد چو تابنده ماه. تو گفتی گو پیلتن رستم است، و یا سام شیر است و یا نیرم است. چو خندان شد و چهره شاداب کرد، ورا نام تهمینه سهراب کرد. چو 1 ماه شد همچو 1 سال بود، برش شد بر مادر آمد بپرسید از او. آسمان آید سرم ز تخم کیم و از کدامین گهر، چه گویم چو پرسد کسی از پدر. گر این پرسش از من بماند نهان، نمانم تو را زنده اندر جهان. بدو گفت مادر که بشنو سخن، بدین شادمان باش و تندی مکن. تو پور گو پیلتن رستمی، ز دستان سامی و از نیرمی. ازیرا سرت ز آسمان برتر است، که تخم تو زان نامور گوهر است. جهان آفرین تا جهان آفرید، سواری چو رستم نیامد پدید. چو سام نریمان به گیتی نبود، سرش را نیارست گردون بسود. یکی نامه از رستم جنگجوی، بیاورد و بنمود پنهان بدوی. 3 یاقوت رخشان و 3 بدره زر، کز ایران فرستاده بودش پدر. بدانگاه کو زاده بودش ز مام، فرستاده بودش پدر با پیام. نگه کن تو آن را به خوبی نگر، که بابت فرستاده ای پرهنر. دگر گفت کافراسیاب این سخن، نباید که داند ز سر تا به بن. که او دشمن نامور رستم است، به توران زمین زو همه ماتم است. مبادا که گردد به تو کینه خواه، ز خشم پدر پور سازد تباه. پدر گر بداند که تو زین نشان، شدستی سرافراز گردن کشان. همانگه بخواند تو را نزد خویش، دل مادرت گردد از درد ریش. چنین گفت سهراب کاندر جهان، ندارد کسی این سخن را نهان. بزرگان جنگاور از باستان، ز رستم زنند این زمان داستان. نبردن نژادی که چونین بود، نهان کردن از من چه آیین بود. کنون من ز ترکان جنگاوران، فراز آورم لشکری بیکران. برانگیزم از گاه کاووس را، از ایران ببرم پی توس را. نه گرگین بمانم نه گودرز و گیو، نه گستهم نوذر نه بهرام نیو. بر رستم دهم گنج و تخت و کلاه، نشانمش برگاه کاووس شاه. از ایران به توران شوم جنگجوی، ابا شاه روی اندر آرم بروی. بگیرم سر تخت افراسیاب،
سر نیزه بگذارم از آفتاب، تو را بانوی شهر ایران کنم. به جنگ اندرون کار شیران کنم. چو رستم پدر باشد و من پسر، به گیتی نماند یکی تاجور. چو روشن بود روی خورشید و ماه، ستاره چرا برفرازد کلاه. آسمان هر شب بمانه، آسمان هر شب بمانه، آسمان هر شب به ماه خویشان آزد می نداند. تا سحرگه خفته با یک آسمان مه در زمینم. تا سحرگه خفته با یک آسمان مه در زمینم. تا تو را دیدم بتانه، تو پرستم ای مسلمان. روی و مویت کرده پاره، از گناه کفر و دینم، از گناه کفر و دینم. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.